مرگ را دیدم من، در دیداری غمناک من مرگ را به دست سودم. من مرگ را زیستم با آوازی غمناک غمناک و به عمری سخت دراز و سخت فرساینده. آه بگذاریدم اگر مرگ همان لحظه آشناست که ساعت سرخ از تپش باز میماند و شمعی که به رهگذار باد میان نبودن و بودن درنگی نمی کند. خوشا آن دم که زنوار با شادترین نیاز تنم به آغوشش کشم تا قلب به کاهلی از کار باز ماند و نگاه چشم به خالیهای جاودانه بردوخته و تن عاطل. دردا که مرگ نه مردن شمع و نه باز ماندن ساعت است، نه استراحت آغوش زنی که در رجعت جاودانه بازش یابی، نه لیموی پرآبی که میمکی تا آنچه به دور افکندنی است تو پاله‌ای بیش نباشد. تجربه است غم‌انگیز به سالها و به سالها و به سالها. وقتی که گرداگرد تو را مردگانی زیبا فرا گرفتند یا محتضرانی آشنا که تو را به دیشان بستند با زنجیرهای رسمی شناسنامه ها و اوراق هویت و کاغذهایی که از بسیاری تمبرها و مهرها و مرکبی که به خردشان رفته است سنگین شده است. وقتی که به پیرامن تو چانه ها دمی از جنبش باز نمی ماند بیان که از تمامی صداها یک صدا آشنای تو باشد. وقتی که دردها از حسادتهای حقیر بر نمی گذرد و پرسش ها همه در محور روده هاست. آری مرگ انتظاری خوف‌انگیز است، انتظاری که بیرحمانه به طول می انجامد. مسخیست دردناک که مسیح را شمشیر به کف می گذارد در کوچه های شایعه تا به دفاع از عصمت مادر خیش برخیزد و بودا را با فریادهای شوق و شور هلهله ها تا به لباس مقدس سربازی درآید یا دیوژن را با یقه شکسته و کفش برقی تا مجلس را به قدوم خیش مزین کند در ضیافت شام اسکندر. من مرگ را زیستم با آوازی غمناک و به عمری سخت دراز و سخت فرساینده.